واقعیت اینه که خیلی وقتا ما فکر میکنیم منطقی تصمیم میگیریم، ولی پشت صحنه ذهنمون یه سری دام‌ها هستن که ما رو بارها تو تله میندازن. در واقع ذهنمون داره فریبمون میده بدون اینکه بدونیم. من تو این سری ویدیوها قراره از کتاب هنر شفاف اندیشیدن برات بگم. تو توی هر ویدیو از این مجموعه 100 قسمتی با یک خطای ذهنی آشنا بشی که هر روز گرفتارشی و نمیدونی. هر قسمت هم به زبان فارسی و هم انگلیسی خونده میشه که هم ذهنت رو بیشتر بشناسی و هم زبانت رو تقویت کنی. اگر از این مطالب خوشت میاد حتما سابسکرایب کن تا کنار هم ذهن آگاه تری داشته باشیم. قسمت 35 اشتیاق خود رو مهار کن. نفرین برنده. تگزاس در دهه 1950 میلادی یک تکه زمین به حراج گذاشته میشه. 10 شرکت نفتی برای تصاحبش رقابت میکنن. هر کدوم برای اون ارزشی تخمینی در نظر میگیرن. کمترین تخمین 10 میلیون دلار و بیشترین اونم 100 میلیون دلار بود. هرچه قیمت تو مزایده بالاتر بره، شرکت کننده های بیشتری مزایده رو ترک میکنن. در نهایت یه شرکت بیشترین پیشنهاد رو ارائه میده و برنده میشه. نفرین برنده اشاره میکنه که برنده مزایده معمولاً بازنده اونه. تحلیلگرای صنعت میگن شرکت هایی که مرتب از مزایده زمین های نفتی بیرون میان همیشه بیش از حد ممکن پول پرداخت میکنن و سالها بعد متاسفانه شکست میخورن که خب قابل درکه. اگه تخمین ها بین 10 تا 100 میلیون دلار تغییر کنه، قیمت واقعی به احتمال زیاد جایی بین این قیمت هست. بالاترین پیشنهاد در یک حراجی معمولاً بیشتر از حد معمول بالاست، مگر اینکه پیشنهاد دهندگان اطلاعات حیاتی داشته باشند که بقیه از اون بیخبرن. در تگزاس چنین مسئله‌ای وجود نداشت. مدیران نفتی در حقیقت پیروزی پرهزینه رو جشن می‌گرفتن. امروزه این پدیده بر همه ما اثر میذاره. از ایبی و گروپان گرفته تا گوگل همه قیمتاشون مداوم با مزایده تعیین میشه. جنگ پیشنهاد قیمت برای امواج تلفن همراه، شرکت‌های مخابراتی و غیره، همه اونا رو تا مرز ورشکستگی پیش برده. فرودگاه‌ها فضاهای تبلیغاتیشون رو به بالاترین پیشنهاد اجاره میدن. اگر والمارت برای معرفی یه شوینده جدید برنامه‌ریزی میکنه و از 5 متقاضی نمایندگی یه قیمت ثابت میخواد، این چیزی جز یک مزایده نیست، با خطر نفرین برنده. مزایده ها در زندگی روزمره به لطف اینترنت حالا به کاسبا هم رسیده. وقتی دیوارهای من نیاز به رنگامیزی جدید داشت، به جای اینکه دنبال ماهرترین نقاش بگردم، اونو در اینترنت تبلیغ کردم. 30 نقاش که برخی از اونها بیش از 480 کیلومتر با من فاصله داشتن برای این کار رقابت کردن. بهترین پیشنهاد اونقدر کم بود که از روی دلسوزی نتونستم قبولش کنم تا نقاش بیچاره رو از نفرین برنده محروم کرده باشم. قیمت پایه شرکت ها هم از نمونه های مزاید است. وقتی شرکت های دیگری رو میخرن، ادغام ها و تملک های مفتهزانه، نفرین برنده بیشتر به چشم میخوره. شگفت‌آور این که بر اساس مطالعه مکنزی بیش از نیمی از تملک ها با نابودی ارزش همراهه. پس چرا ما قربانی نفرین برنده میشیم؟ اول، ارزش واقعی خیلی از چیزها مشخصه. به علاوه هرچه طرف‌های درگیر علاقه‌مندتر باشن، احتمال دادن پیشنهاد از روی هیجان بالا میره. دوم، ما میخوایم رقبا رو شکست بدیم. دوستم که صاحب کارخونه آنتن‌های کوچکه درباره جنگ پیشنهاد قیمتی که اپل در طول توسعه آیفون راه انداخته بود میگفت همه میخوان تامین کننده رسمی اپل باشن، با علم به اینکه هر کسی این قرارداد رو امضا کنه احتمالاً پولش رو از دست میده. پس برای $100 چقدر حاضری هزینه کنی؟ فکر کن تو و یک حریف برای شرکت در این حراجی دعوت شدید. قوانین: هر کس بالاترین پیشنهاد رو بده اسکناس $100 رو میگیره و مهمتر از همه وقتی چنین اتفاقی بیفته هر دو نفر باید پیشنهاد آخرشون رو بپردازن. قیمت تا کجا بالا میره از نظر تو؟ پرداخت 20, 30 یا $40 منطقیه. برای رقیبت هم همینطوره.
حتی $99 هم برای اسکناس $100 پیشنهاد منطقی به نظر میرسه. حالا رقیب تو $100 پیشنهاد میده. اگه این بالاترین پیشنهاد باقی بمونه، او بدون سود یا زیان کارش رو تمام کرده. پرداخت $100 برای $100، در حالی که تو باید $99 پول بدی. پس به پیشنهاد دادن ادامه میدی. در پیشنهاد $110 ضرر تضمین شده تو $10، اما حریفت باید $109 بپردازه. آخرین پیشنهادش. پس او به بازی ادامه میده. چه زمانی از بازی دست میکشی؟ چه زمانی رقیبت تسلیم میشه؟ اینو با دوستات امتحان کن. در نتیجه این عبارت حکیمانه راجع به حراجی رو از وارن بافت بپذیر. به حراجی نرو. اگه مجبوری در صنعتی کار کنی که مزایده بخش جدایی ناپذیرمونه، یه قیمت بیشینه در نظر بگیر و 20% از اون کم کن تا نفرین برنده رو خنثی کنی. این عدد رو روی تکه کاغذ بنویس و حتی 1 سنت هم از اون بالاتر نرو. فصل 35 Chapter 35 Curb your enthusiasm, winner's curse. Texas in the 1950s. A piece of land is being auctioned. 10 oil companies are vying for it. Each has made an estimate of how much the site is worth. The lowest estimate is $10 million and the highest is $100 million. The higher the price climbs during the auction, the more firms exit the bidding. Finally, one company submits the highest bid and wins. Champagne corks pop. The winner's curse suggests that the winner of an auction often turns out to be the loser. Industry analysts have noted that companies that regularly emerge as winning bidders from these oil field auctions systematically paid too much and years later went under. This is understandable. If the estimate vary between $10 million and $100 million, the actual value most likely lies somewhere in the middle. The highest bid at an auction is often much too high, unless these bidders have critical information others aren't privy to. This wasn't the case in Texas. The oil managers actually celebrated a Prague victory. Today, this phenomenon affects us all. From eBay to Groupon to Google AdWords, prices are consistently set by auction. Bidding wars for cell phone frequencies drives telecom companies to the brink of bankruptcy. Airports rent out their commercial spaces to the highest bidder. And if Walmart plans to introduce a new detergent and ask for the tenders from 5 suppliers, that's nothing more than an auction, with the risk of the winner's curse. The auctioning of everyday life has now reached tradesmen too, thanks to the internet. When my walls needed a lick of paint, instead of tracking down the handiest painter, I advertised the job online. 30 painters from more than 300 miles away competed for the job. The best offer was so low that out of compassion, I could not accept it, to spare the poor painter the winner's curse. Initial public offerings, IPOs, are also example of auctions. And when companies buy other companies, the infamous mergers and acquisitions, the winner's curse is present more often than not. Astoundingly, more than half of all acquisitions destroy value, according to a McKinsey study. So why do we fall victim to the winner's curse? First, the real value of many things is uncertain. Additionally, the more interested parties, the greater the likelihood of an overly enthusiastic bid. Second, we want to outdo competitors. A friend owns a micro antenna factory and told me about the cutthroat bidding war that Apple instigated during the development of the iPhone. Everyone wants to be the official supplier to Apple, even though whoever gets the contract is likely to lose money. So how much would you pay for $100? Imagine that you and opponent are invited to take part in such an auction. The rules: whoever makes the highest offer gets the $100 bill. And most important, when this happens, both bidders have to pay their final offer. How high will you go?
From your perspective, it makes sense to pay $20, $30, or $40. Your opponent does the same. Even $99 seems like a reasonable offer for a $100 bill. Now your competitor offers $100. If this remains the highest bid, he will come away breaking even, paying $100 for $100, whereas you will simply have to cough up $99. So you continue to bid. At $110, you have a guaranteed loss of $10, but your opponent would have to shell out $109, his last bid. So he will continue playing. When do you stop? When will your competitor give up? Try it out with friends. In conclusion, accept this piece of wisdom about auctions from Warren Buffett. Don't go. If you happen to work in an industry where they are inevitable, set a maximum price and deduct 20% from this to offset the winner's curse. Write this number on a piece of paper and don't go a cent over it.